سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و در هر کجای این کره زیبا که زندگی میکنید. امروز میخوام در مورد نان صحبت بکنم و سوالات مختلفی که در مورد نان که در خیلی از مناطق قوت غالب مردم هم هست خوبه که این اطلاعات رو داشته باشن. اول اینکه میپرسن بهترین نان چه نونی هست؟ نان سنگک، بربری، لواشه. دوم اینکه نون خوب چه ویژگی داره؟ ما چطوری تشخیص بدیم این نون خوب هست یا نه؟ سوم اینکه بهترین نون برای دیابتی ها چه نونی هست؟ و سوال چهارم اینکه آیا نان سبوسدار بهتر از نان سفید هست یا نان جو بهتره یا نان گندم؟ و سوال بعد اینکه آیا ما میتونیم تو خونه نون بپزیم یا نه؟ عزیزان، قدیم چه نونی بود که مردم انقدر قوی بودن، انقدر سالمتر بودن؟ پدر بزرگای ما، آبا و اجداد ما سالمتر بودن و عمرای طولانی داشتن. این همه بیماری در سنین جوانی نبود، این همه مشکلات مختلف، مشکلات اعصاب، مشکلات جنسی، مشکلات متعددی که الان چاقی و مسائلی که در جوامع امروزی هست خیلی زیاد شده و این موضوع رو بایستی ما در نان بررسی کنیم، ریشه‌یابی کنیم و یک نگاهی به نان قدیم بندازیم. من تحقیقی کردم در مورد نان و ویژگی‌های نان خوب رو میگم خدمت شما که در واقع همون نون قدیم بوده، نون سنتی نه این چیزی که الان به نام نان سنتی به مردم میدن، در صورتی که هیچ کدوم از اون شاخصه های نان قدیم رو نداره، فقط اسم سنتی رو به خاطر طرز طبخش در واقع یدک میکشه. در صورتی که نان قدیم یه ویژگی‌هایی داشته. اول از همه گندمش گندم ارگانیک بوده و بدون سم و بدون کود شیمیایی گندم به عمل می اومده. دوم، این گندم رو می بردن با سبوسش آرد می کردن و سبوس که نقش بسیار بسیار مهمی داره در کنترل دیابت و اون سبوس که سرشار از ویتامین های گروه B بوده، منیزیم بوده که اینها مورد نیاز متابولیسم بدن ما بوده و مورد نیاز بدن ما بوده و اجازه نمیداده که ما قند خون بگیریم. همه اینها در سبوس بوده و اون گندم رو به همراه سبوسش آسیاب میکردن. بعد از آسیاب اون آردی که به دست می اومد، آرد رو زمانی که میخواستن خمیر بکنن برای نان از خمیر ترش استفاده میکردن که جالب بدونید خمیر ترش یک مخمرهای طبیعی هست که وقتی اجازه میدن آرد با آب در واقع استراحت میکنه، یک سری فعل و انفعالات شیمیایی در اون خمیر اتفاق میفته که باعث میشه خمیر ور میاد و جالب بدونید که اون مخمرها برای سلامتی ما، برای سیستم گوارش ما بسیار بسیار مفید بودن و باعث می شدن یک سری ویتامین های مورد نیاز ما رو تامین میکردن و همچنین در روده باعث تولید ویتامین های ضروری بدن می شدن. پس خمیر ترش بوده که الان از خمیر مایع استفاده میکنن. و سبک پخت هم در قدیم روش های متنوعی داشتن که مثل نان سنگک روی سنگ پخته میشد یا نان های تنوری که در واقع اینها با حرارت زغال و اینها پخته میشد و ویژگی خیلی جالبی داشت، هم خیلی خوش عطر و خوش طعم بود و از لحاظ خواص هم خیلی متفاوت بود و در حال حاضر عموم جامعه از این نون بی بهره‌اند و ما این نون رو نداریم. خب سوال بعدی، بهترین نان برای دیابتی ها چه نانی هست؟ عزیزان ببینید، زمانی که ما نان رو سبوسش رو جدا میکنیم و اون مغز گندم رو استفاده میکنیم، در واقع اینها شاخص گلایسمی خیلی بالایی داره و باعث میشه که قند سریع در بدن افزایش پیدا میکنه و این باعث افزایش قند خون میشه و ترشح انسولین رو به همراه داره و برای دیابتی ها در واقع یکی از اون موارد بسیار مضر نان بدون سبوس هست و بهترین نان برای دیابتی ها نانی هست که سبوس همراهش باشه، یعنی گندم با سبوس در واقع آرد شده باشه، نه اینکه آرد سفید رو میگیرن بعد یک سری سبوس اضاف میکنن که اون تنظیمش به هم میخوره، چون اگر سبوس بیش از اندازه هم باشه باز خودش یک سری مضراتی داره. بنابراین آرد گندم بایستی همون حالت متعادل استاندارد خودش رو داشته باشه، یعنی پوسته گندم به همراهش باشه و از همون ژنی که در مغزش وجود داره از همون در سبوسش هم وجود داشته باشه. اینها با هم یک رابطه جالبی رو خواهند داشت. بنابراین برای دیابتی ها بهترین نان سبوسدار هست و اگر از نان جو استفاده بکنن، نان جو چون خیلی سفت هست خوردنش مشکله، بهتره ترکیبی از نان جو و گندم برای دیابتی ها
در واقع نان بشه و این نانی هست که اگر سبوس هم داشته باشه جالبه بدونید که قندشون رو هم خیلی بالا نمیبره و خود این سبوسی که همراه گندم هست و نان میشه یکی از بهترین داروهای رفع یبوست هست که یبوست که میدونید ام الامراضه و خود یبوست باعث افزایش چربی خون میشه، باعث افزایش قند خون میشه. وقتی ما نان سبوسدار استفاده بکنیم میبینید که در کنترل قند و چربی موفق‌تر عمل میکنه بدن ما. بریم سراغ سوال بعدی، اینکه چه نانی بهتره؟ نان سنگک بهتره یا نان لواش یا نان بربری، یا اگر در کشورهای خارجی هستیم در واقع اونها البته نانهای لواش کوچکی معمولا دارن که کیفیت خوبی هم نداره. در خیلی از کشورها من دیدم که بهترین نان در مقایسه با ایران باز داخل ایران پخت میشه در بعضی از نقاط ایران که سبک پختشون سبک جالبی هست. نان خوب بایستی حالت خمیر نباشه و خوب پخته بشه. در زمان قدیم نون که میپختن اتفاقا نونهای حجیمی هم میپختن ولی کاملا پخته میشد و خمیر نبود، چون حالت خمیری نان در لوله گوارش ایجاد مشکلاتی میکنه و حتی تولید الکل میکنه و باعث برخی از مشکلات مثل سردردهای میگرنی و افزایش ناگهانی قند خون رو هم میتونه به همراه داشته باشه. بنابراین از بین نانهای سنگک، لواش و اینها فقط طرز پختش فرق میکنه و شاخص مهمتر برای برتری نان در واقع آرد اون هست که از چه آردی استفاده بکنن. این که میگن نان سنگک از آرد سبوسدار، خیر اینجوری نیست. اینها معمولا یه آرد هست که بین نونواحی‌ها توزیع میشه و همه با این آرد استفاده میکنن. بماند که چقدر افزودنی به این آردها میزنن و مکمل‌های آهن میزنن و سعی میکنن که این آردها رو غنی بکنن و این افزودنی هایی که به آرد اضافه میشه متاسفانه چون استاندارد خوبی نداره و منطبق با بدن ما نیست، میبینیم که اکثر افراد دچار مشکل میشن و اون سبوسی که جدا میکنن از گندم هرچی مکمل و ویتامین و افزودنی های مختلفی اضافه میکنن به نان نمیتونه جای اونو بگیره. البته من این سوال برام هنوز هست که چرا واقعا بخش مهم گندم رو جدا میکنن و میدن به دام بخوره و از این طرف میان یک سری مکمل های رو به آرد سفید اضافه میکنن که طبق یک تحقیقاتی اخیراً در آمریکا مشخص شد که اگر آرد سفید به همراه مکمل‌های آهن غنی شده باشه یکی از عوامل ایجاد آلزایمره. می‌بینیم که روز به روز آمار آلزایمر در حال افزایش هست. چرا؟ چون مهمترین ویتامین که پیشگیری میکنه از ایجاد آلزایمر و بیماری‌های مغز و اعصاب ویتامین B1 هست که این ویتامین در سبوس گندم هست. متاسفانه داره اتفاق میفته و آلزایمر هم رو به افزایش هست و همچنین بیماری‌های مختلف که برمیگرده باز به همین افزودنی هایی که میزنن. حتی من شنیدم که بلانکیت میزنن به آردها و یک سری موادی که بتونه کیفیت آرد رو ببره بالا و متاسفانه کشاورزان ما به دلیل اینکه میخوان بهره بیشتری ببرن اینقدر سموم و اینقدر کود شیمیایی استفاده میکنن، کودهای مختلف که بتونن در واقع راندمان محصولشون رو ببرن بالا و اینها هم خودش باز مضرات رو به همراه داره برای سلامتی ما. عزیزان متاسفانه مکمل هایی که استفاده میکنن، مواد افزودنی که دارن به آردها میزنن مواد عجیبی هست. نونواهایی که خمیر رو با دست در واقع کار میکنن و نون میپزن اعتراف میکنن که میگن ما دستامون زخم میشه و یک چیز شایعی شده که حالا چه موادی داخل اون میزنن باعث زخم دست میشه من خیلی به جزئیاتش مسلط نیستم، ولی در همین حد میدونم که این سری موادی که میزنن برای سلامتی مضر هست، مثل بلانکیت و مکمل هایی که استفاده میکنن و حتی اون نمکی که داخلش استفاده میکنن بعضا ممکنه نمک ارگانیک نباشه و نمکی باشه که روی فشار خون تاثیر بذاره، سدیم زیاد داشته باشه که اینها توازن بدن رو به هم خواهد زد. در بین نانهایی که گفتیم از حیث نوع طبخ، بله نان سنگک طبخ بهتری داره، ولی نانهایی که با حرارت غیر مستقیم یعنی با شعله غیر مستقیم طبخ بشه اینها اولویت بالاتری داره. الان هم یک سری دستگاه‌های اومده، دستگاه‌های خیلی خوبی هست که من یکی از اون کارخونه‌های ساخت این دستگاه‌ها رو که بازدید می‌کردم برای من توضیح میداد که ما جدیداً از صفحات چدنی استفاده می‌کنیم و حرارت غیر مستقیم یعنی مستقیم نان با شعله در ارتباط نیست و این نکته بسیار مهمیه. بنابراین نمیشه گفت حتما نان سنگک بهتره
نه، بعضی از دستگاه‌ها الان اومده که حرارت غیر مستقیم میده به طبخ نان و این خودش در واقع مزیت این سبک پختن هست. گندم یک ماده غذایی بسیار مقوی و مغذی هست به شرطی که گندمش ارگانیک باشه، خصوصا اگه بتونید گندم دیمه گیر بیارید. گندم دیمه یعنی گندمی که با آب باران آبیاری شده و رشد کرده که این فوق‌العاده ارزش غذایی بیشتری داره، ارگانیک هست. اگر از این گندم ها بتونید تهیه بکنید، شما میتونید موادی که در گندم هست به بدن خودتون برسونید، خصوصا اگر اجازه بدید که گندم رو جوانه بزنه و جوانه گندم رو در رژیم غذایی خودتون بیارید، در سالاد ها بیارید و استفاده بکنید. دو تا حسن داره. یکی این که گندمی که جوانه میزنه یعنی اون جنینش، اون ژنومش زنده هست و تحت تاثیر اشعه های مختلف از بین نرفته، که متاسفانه شنیدم اشعه میدن برای اینکه این گندم رو به عنوان بذر نتونن دوباره کشت بکنن و فقط قابل نون شدن و آرد شدن باشه. ولی اون گندمی که جوانه میزنه گندم زنده هست، ارزش غذایی بسیار بیشتری داره. بنابراین میتونید گندم رو بذارید جوانه بزنه و استفاده بکنید که یکی از عواملی که باعث پیشگیری از آلزایمر میشه همین هست. سرشار از ویتامین ای هست، برای تقویت قوای جنسی بسیار عالی هست، برای کسانی که نازایی دارن بسیار عالی هست و کسانی که ضعف جنسی دارن این جوانه گندم براشون خیلی خوب هست و میتونن در واقع گندم رو به این شکل وارد جیره غذایی خودشون بکنن. اگر از این ویدیو خوشتون اومده و فکر میکنید این ویدیو به درد مردم میخوره، کامنت اگه بدید، یوتیوب این رو منتشر میکنه، به افراد بیشتری نشون میده. ممنون از کامنت پرمحبت شما. مورد بعد این که بعضیا ممکنه سوال براشون پیش بیاد آیا ما میتونیم در منزل نون بپزیم یا نه؟ بله، شما میتونید نون بپزید، میتونید گندم تهیه بکنید بدین براتون آرد بکنن و از این آرد خودتون نان بپزید. یه مقداری این قسمتی که آرد رو میخوان تبدیل بکنید به خمیر، یه قلق هایی داره که قدیم استفاده میکردن و از خمیر ترش استفاده میکردن که ما دستور پخت نان رو در سایت دکتر گرین لایف میذاریم، میتونید مراجعه بفرمایید و با اون سبک شما خمیرتون که بر اومد داخل خونه میتونید داخل فر روی ساج‌هایی که روی شعله میذارن و معمولا جنسش هم آهنی هست یا ورق گالوانیزه هست، میتونید نان بپزید. البته اگر حوصله‌شو دارید و اینو بدونید که اون انرژی که شما با عشق و با علاقه نان میپزید داخل اون نان باقی میمونه و برای سلامتی مؤثرتر هست تا نانهای بیرون که البته یه مقدار ذوق و سلیقه و اکتیو بودن رو نیاز داره. تشکر از اینکه تا اینجای ویدیو با ما همراه بودین. ما در عمان در خدمت شما عزیزان هستیم. برای ویزیت تشریف بیارید. ویزیت های ما رایگان هست. با لینکی که در دیسکریپشن قرار میدن میتونید هماهنگ بفرمایید برای حضور در عمان. خدایا رو نگهدار.